سفارов محمدالله رجب علیویچ سال تولدش 1995 زاده نویه مومناباد ولایت ختلان روز 30 اپریل بر اثر جراحت‌های در مرز با قرقیزستان برداشتش هلاک شد. محمدالله سفارov دستپرور کالج حربی تاجیکستان بوده و در مرز ادای خدمت میکرد. درباره هلاکت او یکی از نزدیکانش عزتالله قربانوف در فیسبوک خبر داد. محمدالله زاده کلوب زمین بوده یکی از خویشاوندان بنده می باشد. قرار بود که در ماه آینده ازدواج کند، اما خواست خدا چیز دیگر بوده است، نوشته است عزتالله قربانوف. محمدالله سفروف اینک 15مین اسمشان برای مطبوعات معلوم شده است. جانب تاجیکستان شماره رسمی قربانیانش را تا حال نشر نکرده است، ولی وزارت تندرستی قرقیزستان گفت در مرز با تاجیکستان 31 نفر کشته شده، 123 نفر دیگر جراحت برداشتند. با حدود 50 کشته و بیش از 200 زخمی، مناقشه پایان ماه اپریل سال 2021 در مرز ولایت‌های سوغد و بادکن پرقربانی ترین مناقشه در تاریخ مناقشه های رخ داده در مرز تاجیکستان و قرقیزستان و در عموم در تاریخ تمام مناقشه های مرزی چند ده ساله اخیر در تمام آسیای مرکزی دانسته می شود.